برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به درس امروزی خودمان آغاز میکنیم ان شاء الله به توفیق و رضای الله جل جلاله. که درس امروزی ما حل تمارین است که تمرین چهارم است که شما میبینید. اقرأ المثال الآتی ثم كون اسئلة و اجوبة مثله. میگه بخوان مثال هایی که در زیر است، باز یک جمله جور کنید، سوال و جوابا. ببینید شما در این مثال یک مثال خودش داده تا برای فهمیدن. لمن هذا الكتاب؟ این کتاب از کی است؟ جواب: هذا الكتاب لمحمد. این کتاب از محمد است. به همین شکل مکمل همین تصویرهای را که میبینید میتونید که شما این در اینجا سوال و در اینجا جواب بنویسید. لمن هذا القلم؟ هذا القلم لعباس. در اینجا جمله جوابیه. لمن هذا المفتاح؟ هذا المفتاح لعلي. لمن هذه السيارة؟ هذه سيارة للمدير. لمن هذه البقرة؟ هذه البقرة للفلاح. میتونین که سوال در این طرف و جواب در سطر دوم بنویسید در کتابچه های خود که ما و شما کار خانگی میگیم. اصلا تعلق به خودتان داره که شما حل کنید و ما ببینیم تا غلطی ها و اشتباهات را درست کنیم. و باز هم دوستا سوال نکند، از این خاطر ما میخواهیم حل کنیم. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. لمن هذه الحقيبة؟ هذه الحقيبة للمدرس. از کیست این ساک؟ این ساک از مدرس، این استاد است. لمن هذا الكرسي؟ هذا الكرسي لعمار. لمن هذه الدجاجة؟ هذه الدجاجة لبنت الفلاح. از دختری دهقان است. این ماکیا از دختری دهقان است. لمن هذه الساعة؟ هذه الساعة لابن المدير. این ساعت از بچه مدیر است. لمن هذا البيت؟ هذا البيت للطبيب. لمن هذه الملعقة؟ هذه الملعقة للطالب. به همین شکل هر جمله‌ای که هر تصویری را که شما می‌بینید مؤنث است، جمله یعنی ضمیری مؤنث میاریم، و اگر مذکر است ضمیری مذکر اسم اشاره مذکر. و به همین شکل تمرین پنجم را هم حل میکنیم. تأمل الامثله الآتیه. میگه غور بکنین به مثال های زیر. البیت فی البیت. خانه در خانه. من البیت از خانه. الى البیت به طرف خانه. در اینجا ببینید فی البیت در اینجا جر آمده، من البیت هم در جر آمده و الی البیت هم جر. چرا که حروف جاره است که قبلا هم خواندیم که حروف جاره در هر جمله که بیاید اسم بعدی خود را جر می‌دهد، یعنی کسره. البیت در اینجا فی آمده، فی البیت، فی حروف جاره است، جر می‌دهد اسم بعدی خود را. المستشفى شفاخانه. فی المستشفى، من المستشفى الى المستشفى. در اینجا چرا حروف جاره هم داخل شده و این را کسره نداده؟ فی ممدوده است، از این خاطر به ظاهرا جر دادگی نیست و در اصلا اینها جر است و حروف الف ممدوده است، از این خاطر جر این به واضح معلوم نمی شود. امریکا فی امریکا، من امریکا الى امریکا. اینا هم حروف جاره است که میبینید در اینجا هم الف ممدوده است که کسره نداده. المانیا المانیا جرمنی. فی المانیا، من المانیا الى المانیا. که میبینید شما گفتم که الف ممدوده که باشه این را جر نمیدهد ظاهرا. انتقال همچنین میکنیم به صفحه بعدی که تمرینی دیگر را حل کنیم. اقرأ و اکتب، بخوان و بنویس. هذا الطبيب من انجلترا.
دکتر از انگلیس است. ذهب حامد إلى فرنسا. حامد رفت به طرف فرانسه. محمود مریض. محمود مریض است. الله شفاش بدهد. هو الآن في المستشفى. حالا در شفاخانه است. ذهب عبد الله من ألمانيا إلى انگلترا. میگه عبدالله رفت از جرمنی به طرف انگلیس. هذا الكتاب لعيسى وذلك الكتاب لموسى. این کتاب از عیسی است و آن کتاب از موسی است. هذا المهندس من امریکا. این مهندس انجینیر از امریکا است. همچنین تمرین بعدی. اقرأ بخوان. السبورة امام الطالب. تخته در پیش روی طالب شاگرد است و هي خلف المدرس و همچنان در عقب استاد. این السیارة المدرس. کجاست موتری استاد؟ کجا است موتری استاد؟ هي امام المدرسه. این در پیش روی مدرسه است. این بیت الامام. خانه امام کجا است؟ بیت الامام خلف المسجد. خانه امام در عقب مسجد است. این جلس حامد. حامد کجا نشسته؟ جلس خلف محمود. در عقب محمود نشسته. ذهب عمار الى المسجد. عمار رفت به طرف مسجد و جلس امام المحراب و در پیش روی محراب نشست. الکلمات الجدیده. کلمه هایی که نوی در این درس خواندیم و شما این را هم در ذهنتان بگیرید. المستشفى شفاخانه. المانیا جرمنی. انگلترا انگلستان. سوئیسرا. السکین چاقو. فرانسه امام پیش رو خلف عقب. این بود درس امروزی ما و شما که تکمیل کردیم ولله الحمد و با درس بعدی انشاءالله با فوری آغاز میکنیم انشاءالله و بالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.